سلام دوستای عزیزم. خیلی خوشحالم که اینجایید. امیدوارم حال همه خوب بوده باشه. ممنونم از کسایی که ویدیوها رو لایک میکنن و واسم کامنت میذارن. این کارتون واقعا به دیده شدن ویدیوها کمک میکنه. این دفعه بیایید بررسی کنیم ببینیم رسالت روح شما چیه؟ شغل ایدئالتون چیه؟ هر وقت این انرژی خونی شما رو پیدا کرد یعنی الان زمانش رسیده. کارت ها به مسیر کلی زندگیتون نگاه میکنن. نه فقط امروز، نه فقط فردا. و یادتون باشه که این انرژی خونی جمعی هستش و اگه با کارتی ارتباط برقرار نکردید به زور به زندگیتون ربطش ندید. میبینم شما به این دنیا نیومدید که اطرافیانتون رو شکست بدید. رسالت شما اینه که از نبردای بیفایده دست بکشید. روحتون خسته از جنگیدنه. باید یاد بگیرید کی بجنگید، کی رها کنید. شما اومدید تا بفهمید پیروزی توی باخت بقیه نیست. اومدید تا قدرت بخشش و گذشت رو تجربه کنید. خیلی از مشکلات زندگیتون به خاطر همون نبردیه که اصلا نباید شروعش میکردید. کارهایی که نیاز به میانجیگری دارن، مثل مشاوره، حل اختلاف، روانشناسی، مددکاری. هر کاری که توی اون از دعوا و تنش دور باشید و به بقیه کمک کنید که آروم بشن، برای شما شغل مناسبیه. میبینم روح شما برای اینکه آرامش رو به بقیه منتقل کنه اول باید خودش آروم بگیره. شما اومدید تا بفهمید توقف هم بخشی از حرکته. تو دنیایی که همه میدون شما اومدید بهشون یادآوری کنید که بشینن و نفس بکشن. آرامش درون شما آرامش بیرون رو میسازه. میبینم شغل‌های آرام و کمتنش مثل کتابداری، باغبونی، یوگا درمانی، طراحی، حتی کار توی طبیعت. هر کاری که به شما و بقیه اجازه بده از شلوغی ذهنی فاصله بگیرید براتون مناسبه. شما اومدید تا یاد بگیرید چطوری بدون پول هم غنی باشید. باید ارزش خودتون رو فراتر از پول و دارایی ببینید. شما اومدید تا بفهمید ثروت واقعی چیز دیگه ایه. شاید پول دیر به دستتون برسه، شاید کم باشه، اما این خلا بهتون یاد میده که به چیزای دیگه تکیه کنید. محبت، دانش، سلامتی، ارتباطات، اینا همه سرمایه‌های واقعی هستن. آزمون مالی بزرگ شما تشخیص اینه که چه وقت به پول اهمیت بدید، چه وقتایی ندید. کارهایی که هدفشون خلاقیته یا خدمته، مثل شغلهای هنری، کارهای داوطلبانه، آموزشی، معنوی. سعی کنید سهم کمی از انرژیتون رو درگیر پول کنید، بقیهش رو درگیر کارهایی کنید که دوستشون دارید. میبینم که شما باید الگوی برگشتن برای دیگران باشید. شما به دنیا اومدید که از ته خط دوباره شروع کنید. روحتون رنج زیادی رو کشیده، شاید توی این زندگی یا زندگی‌های گذشته. رسالتتون اینه که بعد از فروپاشی کامل دوباره بلند شید، نه اینکه فقط زنده بمونید. اومدید تا بدونید که حتی وقتی همه چیز تمام میشه باز هم ادامه هست. مرگ یک دوره تولد یک دوره دیگه است. اگه توی زندگیتون به بنبست رسیدید دقیقاً همونجا رسالتتون شروع میشه. کارهایی که با بحران، پایان، بازسازی سر و کار دارن براتون مناسبن. مثل مشاوره به بازمونده هایی که ضربه دیدن، بازسازی خونه هایی که خراب شدن، کار توی آسایشگاه ها، نوشتن از تجربه پایان. هر جایی که بتونید به بقیه بگید من برگشتم، پس شما هم برگردید. میبینم که رسالت شما اینه که وقتی که حقیقت رو دیدید بدون تردید جلو برید. شما اومدید که ترس رو کنار بذارید، سریع ترین راه رو به سمت هدفتون انتخاب کنید. روحتون شجاعت و سرعت عمل میخواد. اومدید تا به بقیه یاد بدید معطل نکنن. خیلی از ماها توی تردید میمونیم. شما باید نشون بدید که بعضی وقتا بهترین حرکت تندترین حرکته. اشتباه کن اما زود تصمیم بگیر. شغلای پرتحرک، اضطراری، قاطع، مثل خلبانی، اورژانس، مدیریت بحران، روزنامه نگاری. هر شغلی که نیاز به سرعت عمل و قاطعیت داره.
هیچ وقت توی شغلی که نیاز به کندی و صبر زیاد داره شما خوشحال نخواهید بود. میبینم که شما باید رویاهای غلط رو از واقعی جدا کنید. شما اومدید که به خودتون و بقیه بگید این آرزو به دردت نمیخوره. شما اومدید تا فریب چیزهایی که درخشانن اما پوچن رو نخورید. شاید توی جوانی وسوسه شده باشید. پول، شهرت، عشقهای زودگذر. اما رسالتتون اینه که بعد از دیدن شکست اون رویاها به حقیقت برسید. کارهایی که نیاز به تشخیص و تحلیل دارن، مثل پژوهش، حسابداری، بررسی کیفیت، داوری کردن. هر شغلی که توی اون باید ببینید آیا اون چیز واقعیه یا تقلبیه. همینطور میتونید شما راهنما باشید برای کسی که رویاهای سمی دارن. شما اومدید که بدونید کجا باید کمک کنید، کجا باید بار و زمین بذارید. روحتون ظرفیت حمل زیادی رو داره، ولی نباید قربانی دیگران بشید. اومدید تا حس مسئولیت رو تجربه کنید. شاید از دوران کودکی مجبور بودید که از خواهر، برادر یا حتی والدینتون مراقبت کنید. این تمرینی بوده برای رسالت بزرگتر. اما حالا باید یاد بگیرید کی بگید کافیه. کارهای مدیریتی، سرپرستی، پزشکی، پرستاری، درس دادن، هر کاری که توی اون از بقیه مراقبت میکنید. ولی حواستون باشه که زیر این بار خم نشید. تیم بسازید، کارا رو تقسیم کنید. شما باید از لاک تنهایی بیرون بیایید. دانشی که دارید رو با بقیه به اشتراک بذارید. مدتی رو توی خلوت بودید. فکر کردید، یاد گرفتید، رشد کردید. حالا وقتشه که به جامعه برگردید. شما اومدید که یه دانشی رو جمع آوری کنید، بعد پخشش کنید. نه اینکه تنها بمونید. باید راهنما باشید برای کسایی که تازه وارد راه شدن. روشنایی چراغتون به درد خودتون نمیخوره. باید بیرون برید. مشاوره، آموزش دادن، نویسندگی، مربیگری، هر شغلی که توی اون تجربه هاتون رو به دیگران منتقل کنید. مخصوصا کار با جوونا یا کسایی که تازه شروع کردن. باید شاگرد تربیت کنید. رسالتتون اینه که برای نسل بعدی چیزی رو بسازید. فرقی نمیکنه بچه داشته باشید یا نه. منظور از نسل هر کسی که بعد از شما میاد. شما اومدید که ریشه بکشید و میوه بدید. اومدید تا زنجیره خانواده و تبار را ادامه بدید. ارزش‌ها، دارایی‌ها، عشق و اون دانشی که از بزرگترها دارید باید به کوچکترها منتقلشون کنید. اگه احساس میکنید به خانوادهتون تعلق ندارید، یعنی باید خانواده معنوی خودتون رو بسازید. کارهایی که مرتبط با خونن، ارث، املاک، سرمایه‌گذاری‌های بلند مدت، حتی مدیریت یه میراث فرهنگی، باغداری، چیزی که باقی بمونه. همینطور مدیریت سازمان‌های خانوادگی یا حتی کسب و کارهایی که چند نسلی هستن. هر شغلی که ثمرش برای نسل باقی بمونه براتون مناسبه. رسالت شما اینه که توی یه کاری استاد بشید. شما اومدید که یه مهارتی رو عمیق یاد بگیرید و به کمال برسونیدش. عمق به وسعتش میچربه. بهتره یه چیزی رو عالی بدونید تا 100 تا چیز رو سطحی بدونید. شما اومدید قاعده کار رو یاد بگیرید، بعد اون رو بشکنید و بعد به دیگران یادش بدید. علاقه به تکرار و تمرین توی ذات شماه. خسته نشید. هر روز یک قدم، هر سال 1 درجه. بالاخره به قله میرسید. هر شغلی که توی اون مهارت فنی و دستی وجود داشته باشه، مثل صنایع دستی، نجاری، آشپزی، برنامه نویسی، جراحی یا حتی نوازندگی. همینطور استادی و اینکه شاگرد داشته باشید. محیط کارگاهی و عملی برای شما بهتر از محیط تئوری و اداریه. شما به دنیا اومدید تا با وابستگی هاتون روبرو بشید. رسالتتون اینه که اسارت رو تجربه کنید تا طعم آزادی رو بدونید. شما باید زنجیرها رو یکی یکی پاره کنید. اومدید تا با تاریکی درونتون آشتی کنید. باید بفهمید چه چیزهایی شما رو کنترل میکنن. اعتیاد، پول، شهوت، قدرت یا حتی شهرت. هر کدوم از اینا یه زنجیرن.
کار شما اینه که سردار نفس خودتون باشید. بعد از شکستن زنجیرها میتونید بقیه رو هم آزاد کنید. کارهایی که با وابستگی‌ها و رهایی سر و کار دارن، مثل ترک اعتیاد، روانشناسی بالینی، مددکاری اجتماعی، وکالت، حتی مشاغلی که توی اون با پول و قدرت سر و کار دارید برای آزمون خودتون. ولی بهترین شغل راهنمایی کسایی هستش که اسیر خودشون هستن. در واقع کارت‌ها نشون دادن که شما اومدید که از شکستن زنجیرهای درونتون شروع کنید. بعد از رنجی که کشیدید از ته خط برگردید. رویاهای غلط رو کنار بذارید. داخل یک مهارت استاد بشید و در نهایت برای نسل بعد یه میراثی رو باقی بذارید. اما در تمام این مسیر نباید فراموش کنید که استراحت کنید و از استرس دور باشید. از جنگ‌های بیفایده دست بکشید. در رابطه با شغل ایدئال، کارت‌ها نشون دادن که 2 مسیر پیش روی شماه. یکی مشاوره و راهنمایی بقیه مثل روانشناسی، مددکاری، میانجیگری و یکی دیگه مهارت‌های فنی و عمیقه که توی اونها به استادی برسید، مثل صنایع دستی، پزشکی، برنامه‌نویسی، حتی نوازندگی. اما بهترین ترکیب جاییه که هم با انسان‌ها سر و کار داشته باشید و هم با دستای خودتون چیزی رو بسازید. شغلی که توی اون به بقیه کمک کنید از زنجیرهاشون رها بشن و همزمان یه مهارتی رو به کمال برسونید. این مسیر طولانیه. خسته میشید. گاهی باید تنها بمونید. ولی گاهی هم باید سریع حرکت کنید. اما ته خط، خونه، خانواده، آرامش و امنیتی که منتظرتونه. فقط صبور باشید و به راهتون ادامه بدید. دوستای عزیزم، حتما نظرتون رو توی کامنت ها واسم بنویسید. ویدیو رو لایک کنید و به اشتراک بذاریدش. ممنونم از کسایی که کانال رو سابسکرایب میکنن. امیدوارم براتون جذاب بوده باشه. خیلی ممنونم که تا انتهای ویدیو همراه هم بودید. انرژی خونی های بعدی میبینمتون.